سرنوشت در میان آنان شد. یک روز دخترها میخواستند بروند خانه خالشان، ولی پدر و مادر مخالف بودند. آنها به رودخانه‌ای رسیدند، رودخانه‌ای خروشان که باید از آن عبور می‌کردند. در کنار این رودخانه مرد سیبیلویی این نماد آفرین زمان که بزرگترین شادی زندگیش این بود گره‌ای از مشکلات دیگران بگشاید. چشمها و نگاه‌های مشتاق مقدمات لطیف‌ترین شورانگیزترین نبرد زندگی را برای مرد سیبیلو تدارک دیدند. لذتی آمیخته به جان. مرد سیبیلو شرطی گذاشت. او گفت در ازای 5 بوسه از هر کدامتان شما را از این رودخانه خروشان عبور خواهم داد، به طوری که لباسهایتان خیش نشود.
اما خواهر کوچکتر 5 بوسه به مرد سیبیلو نداد و خود به تنهایی از رودخانه عبور کرد. خواهر بزرگتر و خواهر وسطی از این رفتار خواهر کوچکترشان تعجب کردند. آنها نگران شدند که مبادا این ماجرا را برای پدرشان تعریف کنند. آنها شروع کردند به نقشه کشیدن علیه خواهر کوچکترشان. نقشه‌هایی شروع که از زمین ناخودآگاهشان بیرون می‌جهید، همچون رودخانه‌ای خروشان. آنها خواهرشان را صدا زدند و گفتند تو خسته شدی، بیا کمی روی زانوهای ما استراحت کن و بخواب. و وقتی که مطمئن شدند او 7 پادشاه را خواب دیده، او را بلند کردند و به سمت درختی بردند و موهایش را محکم به درخت بستند تا دیگر نتواند به خانه برگردد و ماجرای رودخانه را برای پدرشان تعریف کند. خواهر کوچک غمگین و نگران، همچنان که به درخت بسته شده بود، با خود می‌اندیشید اگر بار دیگر آزاد گردم به سوی عشق خواهم شتافت. با چنین تصوراتی این دختر همچنان به بند بود، دختری تنها سرگردان به درخت بسته شده بی هدف. خواهر بزرگتر و خواهر وسطی همانطور که داشتن میرفتند با حیوان درنده وحشتناک خطرناکی روبرو شدند به نام جغدباب. جغدباب ترکیبی از جغد سفید و ببر سفید بود. او بسیار وحشی، درنده، وحشی دوباره، خیلی وحشتناک بود.
داری. برو پایان‌تری تر، دختری به درخت بسته شده، آن را به جای ما بخور. جغد ببر هم قبول کرد و رفت. خواهری کوچکتر که دید التماس فایده‌ای ندارد، برای جغد ببر وحشی شرطی گذاشت و گفت به یک شرط میگذارم مرا بخوری که قطره ای از خونم به زمین نچکد. جغد ببرم گفت ارواح خاک احمد، در این وضعیت شرط هم میگذاری؟ و به دختر بیچاره حمله ور شد. اما همانطور که میبینید از منقار این جغد ببر قطره خون بر زمین افتاد و از رد آن خون نی بلندی سبز شد. دو خواهر بعد از دیدن خاله‌شان به خانه‌شان برگشتند. مادر و پدرشان از آنها پرسیدند کو خواهرتان؟ و آن دو خواهر گفتند در راه جغد ببر به ما حمله کرد و ما از دستش فرار کردیم و جغد ببر خواهرمان را بلعید. چوپان نی را که دید به سمتش رفت و با تعجب دید که از درون این نی صدایی می آید. صدا را می شناخت. صدای دختر سوم آن خانواده بود. نی را برید و به سمت خانه آنها روانه شد. پدر صدای دختر سومش را از درون این نی میشنید که ماجرا را برایش تعریف کرد. خواهرهای بدجنس من به مرد سیبیلو 5 بوسه دادند تا از رودخانه آنها را عبور دهد و بعد من را به درخت بستند که این داستان را برای شما تعریف نکنم. و بعد جغد ببر آمد و مرا خورد
پدر زدن و پدر به گوشه پنج. جرقی از آتش از اجاق گاز بیرون پرید و به هوا رفت. کیلومترها آن طرفتر جرقه آتش در حیاط قصر پادشاه بر زمین نشست و از آن هندوانه‌ای سبز شد. پسر پادشاه که هندوانه را دید شمشیرش را بیرون کشید تا هندوانه را قاچ کند و بخورد. اما با هر ضربه شمشیر صدایی از داخل هندوانه بیرون می‌آمد. پسر پادشاه تعجب کرد و در فکر فرو رفته بود که ناگهان پسر پادشاه یک دل نه صد دل عاشق دخترک شد. با دخترک عروسی کرد. برای خواهر کوچک که مدتها در هندوانه به سر برده بود اکنون عشق مفهوم دیگری داشت. 3 ماه بعد حالا دختری دیگر این بار از یک پرتقال بیرون آمد و همه چیز او را گرفت. پسر پادشاه یک دل نه صد دل عاشق دختر پرتقالی شد و دختر هندوانه‌ای را رها کرد. حالا او با چهره حقیقی زندگی آشنا شد. او قصر را ترک کرد. سرنوشت عجیب ترین دامهای خود را در راه این دختر زیبا و معصوم نهاد. آرزوهای بی پایانش به باد فنا رفت و شادی و نشاطش به اندوه تبدیل شد. حالا او هیچ جا و آشنایی نداشت. سرگردان و تنها